درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیکی بیننده این برنامه هستین. امروز 18 اکتبر است، برابر با 26 مهر ماه 18 اکتبر 2025 میلادی و روز شنبه هست. در آمریکا تعطیل امروز و عرضم به خدمتتون که اینم 118 امین گزارش آپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. انقدر سرعت اتفاقات و مقدار اتفاقات، حجم اتفاقاتی که داره میفته زیاده که نمیشه واقعا مثلا یه روز یا 2 روزم صبر کرد. در حال از این فرصت استفاده کردم که حداقل تو این 2 روز چون تعطیلی کاریه شاید دیگه در کاخ سفید دیداری نشه و بشه به هر حال برسیم به اخباری که میخوام تو این برنامه بهش بپردازم. یکیش راجع به دیدار زلنسکی از کاخ سفید بود دیروز و مکالمه‌ای که روز قبلش پوتین و ترامپ داشتن با هم، مکالمه تلفنی و یک تروسی که ترامپ زد راجعش توضیح داد که خیلی مثبت ارزیابی کرده بود و بعد ماجرای ونزوئلا که در جریان تو این دیدارم بهش اشاره کرد. خیلی جدی هست قضیه ونزوئلا. و سومی هم برخورد به جاسوسان هست که از داخل آمریکا شروع کردن. یک خانه تکانی در راه هست توی آمریکا در راستای همون قولی که ترامپ داده بود که با مقابله با دیپ استیت هست یا دولت پنهان هست. حالا در ادامه راجع به هر کدوم از این مسائل بیشتر صحبت میکنم، توضیح میدم. بریم به سراغ خبر اول که راجع به دیدار روسیه و دیدار زلنسکی و ترامپ هست، یا اوکراین و آمریکا در کاخ سفید، که ترامپ از قبلش از اون دیداری که با رئیس جمهور آرژانتین داشت راجع به موشک تاماهاک صحبت کرد. گفتش که من چند هزار تا موشک تاماهاک هست میخوام بدم به زلنسکی. همینجوری به شوخی به رئیس جمهور آرژانتین هم گفت شما موشک تاماهاک میخوایم، یا الان موشک تاماهاک داریم. و خب بعد از این که این مکالمه تلفنی رو با پوتین داشت حرفش عوض کرد، گفتش که نه ما خودمونم به این موشک‌های تاماهاک احتیاج داریم. نتیجه اون گفتگو بود. اول من فقط اون نمایش میدم به اصطلاح تروس دونالد ترامپ رو که خیلی مثبت ارزیابی کرده بود این گفتگو رو. من اتفاقا یه توییت هم راجبش زدم، ترجمه از گوگل ترجمه کردم اینو به کمک گوگل و یک توییتی هم زدم راجبش. بذاریم پیدا کنم اینو. بله، گفتش که مکالمه تلفنی طولانی نزدیک 2 ساعت هم صحبت کردم با هم. نوشته من همین الان مکالمه تلفنی با پوتین به پایان رسید و این مکالمه بسیار سازنده بود. رئیس جمهور پوتین، حالا اینکه عبارت پرزیدنت رو به رئیس جمهور ترجمه میکنن به نظر من درست نیست، برای اینکه پرزیدنت کسی هستش که در حقیقت نماینده مردم هست معنی اون عبارت، ولی رئیس جمهور رئیس مردم هست. این دوتا فرق دارن با هم دیگه. به هر حال گفتش که یک دستاورد، این پوتین بهش تبریک گفته راجع به صلح خاورمیانه و خیلی گفته که کار مثبتی انجام دادی و خلاصه با هم صحبت کردم و در آخر هم قرار شده که توی همین این تروسه میگه که قرار شده یک دیداری بین وزیر خارجه آمریکا مارکو روبیو و وزیر خارجه پوتین یا روسیه لاوروف در یه جایی، جاشو مشخص نکردم، با هم داشته باشن. فقط وزیر خارجه ها نیست، یک هیئتی به رهبری مارکو روبیو از طرف آمریکا و یک هیئتی به رهبری لاوروف از روسیه قراره که با هم دیدار داشته باشن که گفتگوهای مقدماتی انجام میشه و در ادامه اون قراره در بوداپست پایتخت مجارستان دیدار دوم پوتین و دونالد ترامپ انجام بشه و احتمالاً این ماجرای صلح بین روسیه و اوکراین رقم بخوره. برای همین بود که ترامپ گفتش که ما الان به موشک‌های تاماهاکمون احتیاج داریم، برای اینکه یه جورایی پوتین عقب نشینی میتونم بگم شاید کرده تو این مکالمه 2 ساعته، برای اینکه حسابی همه راه‌ها رو بهش بست. از اونورم به هند فشار آورد که دیگه نفت نخره و این موشک‌های تاماهاک موشک‌های کروز نقطه زن هستن.
اشاره کرد توی صحبتایی که با همین رئیس جمهور اوکراین فکر کنم داشت، اشاره کرد که ما به غیر از اینکه در ایران، به غیر از اینکه با بیتوها اون بمبار انداختیم، از موشک‌های تاماهاکی هم که از زیردریایی هامون شلیک شدن استفاده کردیم برای زدن یکی دیگه از سایت‌های هسته‌ای. و یعنی خواست بگه که چقدر دقیق هست این موشک‌های کروز، موشک‌هایی هستن که از ارتفاع پایین حرکت میکنن و میزنن روی هدف و ردخور نداره کارشون، انقدر دقیق و پیشرفته هستن. برای همین میتونن خب هدف بعدی تمام پالایشگاه روسیه رو میتونن منهدم کنن و این برای روسیه خیلی گرون تمام میشد. برای همین من فکر میکنم به همین دلیل پوتین حاضر شده عقب نشینی بکنه یا قبول کنه شرایطی که ترامپ بهش میگه رو. و یه جورایی خلاصه ترامپ هم آدمی نیستش که بخواد زور کنه به چیزی، چون اگه یه توافق زورکی باشه بعد از اینکه ترامپ بره 2 مرتبه به هم میخوره. باید یه توافقی باشه که هر دو طرف احساس راحتی باش داشته باشن، قبول کنن، واقعا به یک نقطه مشترک برسن. من فکر میکنم که این کاری که ترامپ میخواد بکنه همچین چیزی باشه. و حالا پوتین چه انگیزه‌ای داشت که نمیخواست این کار بکنه؟ شاید یه جاه طلبی داشت، یه زیاده خواهی داشت که نمیخواست این کار انجام بده و به هر حال به راه اومد دیگه. یعنی پوتین هم که انقدر شاخ بود به راه اومد و قرار شده که به هر حال این دیدار رو داشته باشن. در این دیداری که ترامپ و زلنسکی داشتن بازم به یک شیوه متفاوتی انجام شد. البته اینو بگم که روز قبلش راجع به همین این مکالمه تلفنیش با پوتین یکی خبرنگارا ازش سوال کرد و گفتش که خب بله مسلمه که پوتین راجع به این موشک‌های تاماهاک پرسید و من بهش گفتم که ما چند هزار تا می‌خوایم بدیم به اوکراین و اصلا خوشش نیامد از این. یعنی شاید تلویحاً گفتش که به خاطر اینکه پوتین خوشش نمیخواد حالا ما این موشک‌ها رو نمیدیم به اوکراین. البته همچین چیزی هنوز رسما اعلام نشده. توی دیداری هم که با زلنسکی داشت به این موضوع به هر حال اشاره I think it looks beautiful in his jacket. به همون Beautiful. ترتیب I hope به همون ترتیب انجام شد این دیدار زلنسکی، ترامپ و زلنسکی هم این بود که میبینید در یه دوره میز ناهارخوری نشستن، مثلا مراسم ناهار هست، یه مقدار دیرتر انجام شد. معمولا دیدارهای کاخ سفید ساعت مثلا 10 11 12 ظهر انجام میشد، ولی این حدود ساعت 1 و نیم انجام شد. این دیدار یه مقدار به تعویق افتاد، شاید داشتن قبلش با هم توافق میکردن که چی بگن چی نگن. به هر حال این ماجرا تموم شد. اینجا سوال جوابایی که خبرنگارا کردن 2 تا پرسش جالب بود. یکیش این بود که زلنسکی گفتش که نه این فقط قرار نبوده آمریکا ما موشک بدیم، ما هم قرار بوده پهپاد بدیم به آمریکا. و ترامپ هم دیگه مجبوری تایید کردین، چون یه خبرنگاری ازش پرسید گفت واقعا شما میخواین از اوکراین پهپاد بخرین؟ گفت بله چرا نه، ما خودمون بهترین پهپادا رو داریم، ولی خب چرا نه از مثلا اوکراین هم میخریم. میتونم بگم یه جوری فقط برای اینکه زلنسکی رو خراب نکنه گفت. یعنی زلنسکی میخواست بگه که این یه جور تبادل تسلیحاتی است، ولی خب کارشناسان نظامی میدونن که وضعیت کیفیت سلاحایی که در آمریکا تولید میشه در چه اندازه‌ای هست و کیفیت سلاحایی که در بقیه دنیا تولید میشه در چه اندازه‌ای هست. حتی در چین، حتی در روسیه واقعا قابل رقابت با سلاح‌های آمریکایی نیستن از نظر تکنولوژی. و عرضم به خدمتتون که به خاطر سابقه‌ای که آمریکا داره. و بعد از این خلاصه در طی این گفتگو یکی از سوالات دیگه‌ای که شد راجع به مادرو بود و گفتن که آقا این شایعاتی که میگن که مادرو اومده گفته که ما حاضریم یک سری قراردادهای جدید در مورد نفت ونزوئلا و طلای ونزوئلا و بقیه فلزات گرانبهای ونزوئلا، معادن زیرزمینی ونزوئلا با آمریکایی‌ها داشته باشیم، روابطمون رو با چین و روسیه و ایران و جمهوری اسلامی محدود میکنیم، کم میکنیم، خیلی یعنی هر چقدر شما بخواید کم میکنیم، یه همچین چیزی تقریبا. و گفتن که این شایعات درسته. گفتش که بله مادرو از ما خواسته. البته پاسخ آمریکا منفی بوده، برای همین هم یک تعداد زیادی نیرو اونجا منتقل شده در به اصطلاح در اطراف سواحل نزدیک‌های به فاصله 80-90 مایلی سواحل ونزوئلا بمب افکن‌های B2، تعداد زیادی هواپیمای F-35، یکی از ناوهای رادارگریزشون که
برای مشخصا برای انجام عملیات در شب هست و خیلی خلاصه سلاح نزدیک 10% از نیروی دریایی آمریکا که خیلی زیاد است. 10% نیروی دریایی آمریکا از پس تمام نیروی دریایی دنیا برمیاد. 10% نیروی دریایی آمریکا الان اطراف ونزوئلا هست، یعنی مشخصا میخوان یک عملیات بزرگ انجام بدن. اگه قرار بود بازی باشه این همه نیرو، چون جابجا کردن این نیروها خرج داره، بی خودی این نیروها رو جابجا نمی‌کردن و به هر حال یک اتفاقات بزرگی در ونزوئلا در راهه و مادرو هم اومد در آخرین، یعنی ویدیویی که امروز اومد بیرون، اومد گفتش که من به انگلیسی یه تیکشو به انگلیسی گفتش که ما به آمریکا میگیم که نه به جنگ و صلح صلح صلح، لطفاً 3 بار گفتش که لطفاً، یعنی هیچ خط و نشونی نکشید برای آمریکا، نگفت نه ما وای میسیم مقابله میکنیم، از این حرفا نبود. کاملا سر تعظیم فرود آورد و ولی خب دیگه دیر شده. یعنی بعد از اینکه این همه، میدونید سالی مثلا حدود 200 تن کوکائین فقط از ونزوئلا وارد آمریکا میشد و بعد از اینکه تمام این کشتی‌های قایق‌های تندرو رو منهدم کردن در این 1 ماه گذشته، 1 ماه و نیم گذشته، خیلی از این کشتی‌های تندرو، این قایق‌های تندرو رو منهدم کردن و اتفاقا ترامپ توی این گفتگوی که در با زلنسکی داشت، یعنی اون مراسم، گفتش که اینا حتی زیردریایی داشتن، ما زیردریاییشون هم زدیم، زیردریایی که باش مواد مخدر جابجا می‌کردن اونم منهدم کردن آمریکایی‌ها. به هر حال وقتی که مادورو دیده که سنب پر زوره، اومده دستاشو برده بالا تسلیم شده، ولی خب دیگه دیر شده و $50 میلیون برای سر مادرو جایزه تعیین شده. میدونید خب این روال معمول آمریکایی است، جایزه تعیین میکنن. تو این فیلم‌های وسترن هم احتمالاً دیدین که جایزه تعیین میکنن برای آدم‌های خطاکار، برای مجرمین خطرناک مخصوصا. و این آقای مادرو هم به خاطر اینکه مواد مخدر به داخل آمریکا میفرستاده، مثل اون پابلو اسکوبار در کلمبیا، و البته در اون دوران بایدن که در مرزهای آمریکا رو باز گذاشته بودن، چون چندین بار ترامپ اینو گفته، در مثلا یعنی تمام مریضهای روانی رو از اون آسایشگاه روانی و مجرمین خطرناکشون از تو زندان‌ها تخلیه کردن توی آمریکا. یعنی اینا دشمنی با آمریکا هست و کارهای مجرمانه هست. یعنی دیگه این نمیتونیم بگیم یک حرکت سیاسی بوده یا مثلا یک شطرنج سیاسی بازی کرده، نه، چیز نبوده. دقیقاً مثل یک مجرم، مثل یک جنایتکار رفتار شده. البته آخوندها در ایران هم همین رفتار رو دارن. کارهایی که آخوندها کردن، اون همه تروریستایی که پرورش شدن و رفتاری که انجام دادن هم همین شکل رو داره. به هر حال با مجرمین داره برخورد میشه، این دیگه گفتگو نمیشه، مثل گفتگوهای 5+1 و اینا اصلا در اون سطح نمیبینه این آدما رو که بخواد باشون گفتگو بکنه. مادرو تمام امتیازات حاضر شده بده، رسما اعلام کرده، چند جا گفته و با خود ترامپ سعی کرده تماس بگیره و ترامپ رد کرده، ادمنستریشن ترامپ، دولت ترامپ رد کرده این و اینها رفتار مثبتی از کار خوبی بوده که انجام شده. در همین زمینه خواستم اشاره بکنم به دیدار پوتین و اون احمدالشهر در روسیه. این یه درس عبرتی هست برای همه دیکتاتورها. ببینید الان بشار اسد هم در روسیه هست. اینجوری نیستش که چون پوتین به بشار اسد جا داده مثلا دولتی که جایگزین بشار اسد شده رو راه نده و روابط به اصطلاح دیپلماتیک باش نداشته باشه. هیچ بعید نیستش که در طی این روابط دیپلماتیک بشار اسد هم برگردونن پس بدن به روسیه، به سوریه، برای اینکه مجازات بشه. بشار اسد هم یک مجرم هست، یک جنایتکار جنگی است، باید مجازات بشه. امیدوارم این اتفاق بیفته. این سرنوشت خائنین به کشور، بشار اسد هم به کشور خودش، به مردم خودش خیانت کرد. خائنین به کشور و جنایتکاران هست، عین آخوندها، عین تمام سرتاپای جمهوری اسلامی. این بعد درس عبرتی باشه براشون و مخصوصا حالا اونا که دیگه یعنی اونا که معلومه تکلیفشون چیه، ولی اون کسانی که هنوز دور و بر اینا رو گرفتن، مثل نیروهای نظامی
مثل این بچه آخوندهایی که هنوز اون دور برا دارن یه لفت و لیستی میکنن، بعد حواسشون جمع باشه که این سرنوشت جمهوری اسلامی است، نزدیک، زیاد دور نیست. و در ضمن در مورد مسئله راجب اینکه لاریجانی هم در ضمن به روسیه رفته بود و بلافاصله از روسیه رفت مشهد. حالا اینجوری که من تو اخبار خوندم میره مشهد، یعنی خامنه‌ای الان تو مشهد هست. این یه جورایی به این معنی این هست که پیغامی که خامنه‌ای برای پوتین فرستاده بود برگردون بهش. و بعید میدونم که روسیه در این شرایط جمهوری اسلامی به غیر از اینکه یه باج سنگینی ازشون بگیره، یه پول بزرگی ازشون بگیره، کمک دیگه‌ای بهشون نخواهد کرد. خیلی هم الان در این توییتر فارسی بین خود همین ارتش سایبری و بسیجیان دو عالم و اینا خیلی گفتگوها داغ هست بین خود این به اصطلاح عوامل جمهوری اسلامی راجع به اینکه ظریف خیانت کرده، جواد ظریف خیانت کرده به ایران، به جمهوری اسلامی. و از اون ور ظریف هم میگه که آقا روسیه دوست ما نیست. حالا اینا قبلا تو بغل روسیه بودن، حالا میگه نه روسیه زیاد هم نمیشه، خیلی هم دوست ما نیست و روسیه مثلا چوب لوی چرخ برجام میکرد. و از این گفتگوها فعلا در جریان هست که جالب هست. به نظر من این هم جالب هست. یکی از مسائل دیگه که درس عبرت هست این هستش که این جایزه 50 میلیون دلاری که برای مادرو تعیین شده، فکر کنم وزیر خارجه همین مارکو روبیو برگشت گفتش که حالا وقتشه که، نه وزیر خارجه نگفت، یکی دیگه از این خبرنگاران آمریکایی گفت وقتش هستش که الان اون ارتشیان فرمان ژنرال های برجسته ارتش ونزوئلا بیان این 5 میلیون دلارشون رو بگیرن، مادرو رو تحویل بدن 5 میلیون دلارشون رو بگیرن. این اتفاق میتونه بیفته و صحبت از این هستش که یک عملیات CIA قرار داخل ونزوئلا انجام بده. برای همینه که انقدر ونزوئلا عقب نشینی کرده تا اینجا حاضر شده مادرو، یعنی شخص مادرو عقب نشینی کرده. این سرنوشتی هستش که در انتظار خامنه‌ای هم هست. خامنه‌ای البته درست خیلی ترسو هست ولی بعید میدونم که بیاد بگه که مثلا غلط کردم، معذرت میخوام. ممکنه بگه ولی ترجیح میده که بمیره، بیان بگن خامنه‌ای مرد. یه مراسمی هم برگزار میکنن، همونطور که ما جنازه رئیسی و بقیه رو ندیدیم جنازه خامنه‌ای رو هم نمیبینیم و میگن خامنه‌ای هم مرد و رفت زیر خاک. و بعدش هم حالا سر از یه جای دیگه دنیا در بیاره، کشور رو بذاره بره، بره همون که گفتم، بره گم شه. و مثل بقیه آخوندها اینا همشون میرن گم میشن. ولی البته تو این دنیا با این عصر اینترنت و ماهوارهایی که در دور تا دور کره زمین هست واقعا نمیشه رفت جای قایم شد. ولی حالا تلاششون رو میکنن. اما اون نیروهایی که زیر دست اینا هستن، اون نیروهایی که نزدیک هم به اینا زیر دست هستن، به حساب کار دستشون بیاد. اونایی که دلدوزی‌های کوچولو میکنن حواسشون باید باشه که پایان این حکومت نزدیکه و خودشون رو نجات بدن. اگر دستشون به خون کسی آلوده نیست، اگر دزدی نکردن یا دزدی‌های کوچولی کردن، همین الان کنار بکشن و بیان به مردم بپیوندن. اگر هم کردن کافیه بیان بگن شریک جرماشون کیه، یعنی شریک جرماشون کیا بودن. یعنی یک به اصطلاح دلیلی میده به اون فعالین مدنی، فعالین حقوق بشری که بتونن از اینا دفاع بکنن، بگن آقا اینا اومدن همکاری کردن، چون همکاری کردن در مجازاتشون میشه تخفیف قائل شد. یه راهی باید باز بذارن و باز گذاشتن اون راه یعنی این که بیان همکاری کنن، بیان بقیه شرکاشون رو لو بدن، بگن که این پولها کجاها رفته، در کدوم بانک‌ها رفته. اونهایی که همکاری کردن بعد بیان صحبت کنن الان راجبش. الان وقتشه. این هم یک به اصطلاح پنجره زمانی کوتاهیه. از یه جایی که رد بشه دیگه این کار رو هم بکنن فایده نداره. الان فرصتش هستش که بتونن بیان به مردم بپیوندن و پایان کابوس جمهوری اسلامی رو زودتر رقم بزنن. البته که حرکت مردم از همه چی موثرتره، از تمام تلاش‌های، از تمام حرکات سیاسی که در خارج میشه هم موثرتره. حرکت مردم کف زمین، کف خیابون‌ها و تشکیل یک جمعیت چند صد هزار نفری کف خیابون‌های تهران به طور مشخص، نه هر خیابانی، اطراف میدون پاستور، میدون همونجوری که بهش میگن میدون انقلاب یا شاهرضای سابق، اینجاها مهمترین خیابان‌هایی که باید اشغال بشه توسط مردم، نیروهای مدنی، مردمی که خسته شدن از جمهوری اسلامی. این میتونه مثل یک کاتالیزور عمل کنه و پایان جمهوری اسلامی رو زودتر رقم بزنه.
مسئله بعدی برخورد با دستگیری جاسوسان هست که ایالات متحده از خود آمریکا شروع کرده. در اون دیداری که کشپتال رئیس FBI به سر کنفرانس مطبوعاتی که برگزار کرد و اون اومد اونجا یک گزارشی داد، یه بخشی از گزارشش راجع به دستگیری جاسوسان بود و از 3 کشور اسم جاسوسان روسی، چینی و ایرانی یعنی جمهوری اسلامی، گفت 50% افزایش پیدا کرده. این یعنی اینکه پس جاسوس ایرانی، جاسوس جمهوری اسلامی وجود داره در آمریکا. این جاسوسان به 2 دسته تقسیم میشن. قبل از اون میخوام بگم که خب الان جان بولتون رو به اصطلاح اون کیفرخواستش صادر شد، 18 تا بند در 18 زمینه محکوم شده به خاطر کارهایی که کرده جان بولتون. بیشترش مربوط میشه به دزدیدن اسناد محرمانه، یا دزدیدن میشه دیگه، دزدیدن اسناد محرمانه است، بیشترش مربوط به اون میشه. و این هم گزارش فاکس نیوز هست از اینکه داره اینجا میره توی اون دادگاهی که در مریلند هست، هر ایالت چون ساکن مریلند هست در ایالت مریلند میره به اون دادگاه و این حکم رو قبول میکنه و قراره که به زودی دادگاهش برگزار بشه، دادگاهی که بیاد جواب بده راجع به این اعمال خلافی که انجام داده و احتمالاً هم محکوم میشه. حالا بعد نیستش که صحبت‌های خود جان بولتون رو بشنویم راجع به اینکه چطور باید با جاسوسان برخورد کرد زمانی که ادوارد اسنودن اومد راجع به کثافتکاری پشت صحنه سیاست آمریکا رو لو داد به خاطر دسترسی که به سرورهای سری CIA اینا پیدا کرده بود. اومد اونها لو داد و بعدم می‌خواستن دستگیرش کنن، فرار کرد رفت روسیه، گفتن این جاسوسه. ببینیم که صحبت که به نظر من یک میهن پرست واقعی بود، اومد مردم آگاه بکنه. ادوارد اسنودن الان هم در روسیه است و صحبت‌های جان بولتون بشنویم با هم. He gets to the United States, he'll get due process here, and I hope he gets at least 176 years in jail for what he did. I'm not bothered by the death penalty in this country, and I think crimes like espionage that harm the security and the safety of innocent American civilians deserves the strictest punishment. My view is that Snowden committed treason, he ought to be convicted of that, and then he ought to swing from a tall oak tree. Well, he should be prosecuted, and if he's found guilty, he should be punished to the fullest extent possible. And what is that? Death. رسما میگه بعد این کشته بشه، بعد اعدامش کن، بعد میگه از یه درخت بلند بلوط بعد آویزون بشه. این آخونده. و جالبه که همین آدم توسط سازمان مجاهدین خلق دعوت میشد به مراسمشون تا سخنرانی کنه. ببینید از چه آدمایی دعوت میکردن. به هر حال این آدم الان خودش در مزان همون اتهام هست، همون اتهام جاسوسی بر علیه کشور. خب اینجا سوال پیش میاد که جان بولتون این اسناد رو داشته میآورده بیرون برای کی؟ اینکه نمیخواست به دولت‌های خارجی بده، به دولت‌های دیگه‌ای بده. پس این اسناد رو برای کی داشته در میآورده و یواشکی داشته این کارو میکرده؟ این همون پاسخ این سوال همون دیپ استیت یا همون دولت سایه هست، همون کسانی که ثروتمندان سنتی بزرگی که پشت صحنه دارن سیاستمداران رو میچرخونن از طریق آدمایی مثل جان بولتون و سیاستمداران فاسد دیگه که حالا دو تا دیگه‌شون مثالشو بهتون میگم. اینها کسانی هستن که خودشون رو در دولت اول ترامپ نشون دادن، همه‌شون به خط شده بودن از جمهوری‌خواه و دموکرات تا این دونالد ترامپ رو بزنن زمین، که بعد از اینکه در انتخابات تقلب شد و به اصطلاح دونالد ترامپ انتخاب نشد در دور دوم، تو اون 4 سال فرصت پیدا کرد، میگن عدو شب بخیر، در اون 4 سال فرصت پیدا کرد تا یه تیم وفادار به میهن پیدا بکنه، دور خودش جمع بکنه، ترکیبی از سیاستمداران با وجدان و میهن دوست دموکرات و جمهوری خواه. یک ترکیبی از اینها پیدا شد، درست شد و تیم جدید رو ساختن با اون. و خب رئیس NSA یا اون به اصطلاح کل سازمان‌های اطلاعاتی رسید به خانم تولسی گابرد که یک سناتور دموکرات بود و فرد میهن پرستی است. و این یعنی به همین دلیله که آدمی مثل جان بولتون که آدم امنیتی هست یه دفعه براش همچین سندی پیدا میشه از خیانتش به آمریکا
و این یعنی برخورد جدی با جاسوسان. کشفتال هم گفتش که خیلی ما داریم این چیزی که 20 سال در جریان بوده این موضوع و الان ما داریم با این مبارزه میکنیم، طول میکشه، به این سرعت نمیتونیم همه کار رو انجام بدیم، ولی خب خیلی خبرهای بزرگی در راه است. و یکی دیگه از اون آدما سناتور فاسد ایالت کالیفرنیا آدم شیف هست که اینا هم خیلی تلاش زیادی داشتن برای اینکه دونالد ترامپ رو به زندان بندازن، براش داشتن پرونده سازی میکردن راجع به اینکه میگفتن که دولت روسیه کمک کرده به کمپین انتخاباتی ترامپ. تا اون دور اول که از هیلاری کلینتون برد میگفتن همش نزدیک 2-3 سالی مسئله رو توی رسانه ها این ورانور داشتن جلو میبردن، حتی تیم تحقیق درست کردن، پرونده سازی کردن برای یه سری از سیاستمداران دیگه که بتونن این رو، و دونالد ترامپ رو داشتن استیضاح میگن که استیضاحشون هم به جایی نرسید، دادگاه قبول نکرد اسناد و مدارکی که روی نشونشون اسناد اینا. و جالب اینه که میدونستن که این دروغه. مسئله اینجاست که اینها میدونستن که این اتهام دروغه، این اتهام ساختگیه و باز داشتن این نشون میده که چقدر آدمای فاسدی هستن داشتن این. و الانم چون تمام اینا ضبط شده تو این مصاحبه‌هایی که مثلا تو CNN و این طرف اون طرف داشتن، دیگه نمیتونن الان انکار کنن بگن نه ما نگفتیم. اینا دیگه تصویر و صدای خودشونه که تو این رسانه ها گفتن، تو آرشیو خبری، تو آرشیو همه مردم هست الان. و این هستش که دیگه جایی براشون باقی نمیذاره برای اینکه بتونن فرار بکنن از این اتهام. و یکی دیگه از افرادی که احتمالاً در شاید 1 سال آینده پشت میله‌های زندان ببینیمش همین آقای آدم شیف هست. و نفر بعدی که تو صف هست آقای مایک پنس هست که معاون ترامپ بود، در دور اول وایس پرزیدنت بود و این هم ایشون هم مثلا ریپابلیکن. جان بولتون هم مثلا ریپابلیکن بود، جمهوری خواه بود، جزء مثلا حزب جمهوری خواه بود. مایک پنس هم همینطور. و الان صحبت این هستش که مایک پنس هم خیانت کرده. این خیانت به دونالد ترامپ نیست، خیانت به آمریکاست. و این خیانت برای چی به آمریکا شده؟ یعنی اون طرف کیه؟ اون طرف همون دیپ استیت هست، همون دولت سایه است. و این صحبت‌ها خیلی بالا گرفته در آمریکا. این هم یکی از کاریکاتورهایی هستش که میگن این کسانی که از پشت خنجر میزنن بهش میگن بک استبر. این صف بک استبر هستش که مایک پنس نفر اول از همجوری در ادامهش تمام کسانی که به دونالد ترامپ در دور اول خیانت کردن پشت سرش هست. خب دور اول دونالد ترامپ نمیشناخت سیاست رو به این شکل، یعنی فکر میکنن صرفا به خاطر اینکه اینا ریپابلیکن یا جمهوری خواه هستن خب پس هم حزبیش هستن و کمکش میکنن. و بعد در طی اون 3-4 سال البته خیلی زود آدم باهوشه، خیلی زود میفهمید و اخراجشون میکرد این آدما رو، از جمله خود جان بولتون. و چقدر جان بولتون مصاحبه داشت ضد دونالد ترامپ این ور و حتی در دور دوم رسما داشت از کامالا هریس طرفداری میکرد، پشتیبانی میکرد و این درستش میکرد و اینا، مثل جورج بوش و خانواده بوش و خیلی از دیک چینی، خیلی از جمهوری خواهان شناخته شده دیگه‌ای که داشتن از کامالا هریس حمایت پشتیبانی میکردن در انتخابات. و اما برسیم راجع به دستگیری جاسوسان. ببینید جاسوسان ایرانی جمهوری اسلامی 2 دسته، یعنی به لحاظ عملی کردی که تو آمریکا داشتن به 2 دسته میشه تقسیمشون کرد. یک دستهشون اونایی هستن که در دستگاه‌های سیاسی نفوذ داشتن، نفوذ پیدا می‌کردن که این نفوذ هم به کمک خود همین سیاستمدارای فاسدی مثل جان بولتون و آدم شیف و مایک پنس و اینا انجام می‌شد. یعنی اون بخشی از به اصطلاح ایرانیان یا فعالین سیاسی که با این آدم‌ها رابطه داشتن، میتونم بگم که میتونن در مزان اتهام این جاسوسی باشن برای اینکه بیان مثلا سیاستمداران آمریکایی رو به اشتباه بندازن یا یک راه دیگه‌ای رو در بین سیاستمداران آمریکایی نشون بدن برای نوع برخورد با آخوندها. این یک دسته هستن. یا اینکه مثلا چجوری پول‌هایی که آخونده از ایران خارج میکنن رو بتونن یه جا سیکیور بکنن، جایی براشون نگه دارن که دست اندازی نشه، یا اینکه کلا ذهن افکار عمومی مردم آمریکا رو به اشتباه بندازن. دسته دیگه کسانی هستن که در اپوزیسیون جمهوری اسلامی نفوذ میکنن برای اینکه اپوزیسیون جمهوری اسلامی رو از کار بندازن، چون دشمن اصلی جمهوری اسلامی مردم ایران هستن. مردم ایران هستن که میتونن
و بیشترین انگیزه رو دارن برای از بین بردن جمهوری اسلامی. ولی اینکه خب چرا این اپوزیسیون سیاسی جمهوری اسلامی ناکارآمد شده، خب یه مقدارش به خاطر نفوذ همین جاسوسان در داخل این اپوزیسیون بوده. و اینم در ضمن بهتون میگم که این نفوذها با همکاری سرویس‌های اطلاعاتی ایالات متحده انجام شده و اتفاقی که افتاده اینه که خود اون سرویس‌های اطلاعاتی الان در حال شخم خوردن و تصفیه شدن هستن و این هستش که الان ما شاهد دستگیری مثلا آدمی مثل جان بولتون هستیم. البته هنوز دستگیر نشده، به هر حال این حکم کیفرخواست برای صادر شده، خیلی یا پله مهمی بوده که برداشته بشه، میرسه به دستگیریش بعد از اینکه اثبات میشه جرمهاش. قبلا هم سیاستمداران دیگه فاسد آمریکایی دستگیر شدن، به زندان هم افتادن. یعنی چیز عجیب و غریبی نیست، این اتفاق افتاده قبلا توی آمریکا و الان هم خب این اتفاق در راه هست. مسئله‌ای که هست اینه که ببینید، این که میگم که سرویس‌های امنیتی همکاری کردن، حالا یه بخشش به وسیله اون سیاستمداران فاسد بوده، ولی یه بخشش هم ببینید مثلا من شخصی رو میشناسم، یعنی اینی که میگن صدای آمریکا شد صدای ملا، خب چه جوری صدای آمریکا تبدیل شد به صدای ملا؟ این همون حالت نفوذ در اپوزیسیون است. اینی که صدای ملا رو هم این حرف من نیست، حرف بعضی از صاحب نظران آمریکایی هستش که میگفتن صدای آمریکا بخش فارسی شده صدای ملا. چه جوری این اتفاق میفته؟ آیا واقعا مثلا جمهوری اسلامی اینقدر سیستم باهوشی بود؟ اینا خودشون با هم دیگه شک دارن، میگن ظریف، عامل، نمیدونم خائن، دزد، فلان، جاسوسه. اینا که نمیتونستن بیان یه همچین کاری بکنن. این به کمک سرویس‌های امنیتی خود ایالات متحده انجام شده. مثلا شخصی رو من میشناسم که توی واشنگتن دی سی 3 تا خونه داره. خب با حقوق صدای آمریکا نمیشه 3 تا خونه خرید. خیلی راحت سرویس‌های امنیتی میتونن برن حساب‌های این آدم رو چک بکنن، میتونستن. حالا امیدوارم الان بکنن این کار. برن چک بکنن ببینن منبع این پول‌های ایشون از کجاست. ایشون چه جوری تونسته 3 تا خونه بخره توی واشنگتن دی سی؟ آیا واقعا با حقوق صدای آمریکا خریده یا اینکه یه جای دیگه پول بهش رسیده؟ از کجا رسیده؟ بنیاد علوی که متعلق به آخوندها هست، قبلا بنیاد پهلوی بوده، بعدن شد بنیاد علوی و خیلی ثروت زیادی داره در آمریکا و این پول رو نمیتونه از آمریکا خارج کنه طبق قوانین، مثلا باید در داخل آمریکا خرج کنه. این پول رو داره به کیا میده؟ چه کسانی از بنیاد علوی پول میگیرن؟ فرش فروشی های ایرانی که در آمریکا دارن تجارت میکنن، اینها به تجربه که من داشتم همشون به وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی وصل بودن یا هستن. این خط مالی اینا چجوری بوده؟ اینا با چه کسانی مبادلات مالی داشتن داخل ایران، در داخل آمریکا؟ این سرنخ هست همه اینا که میشد دنبالش گرفت. سرنخ‌های اطلاعاتی هستش که راحت دستگاه اطلاعاتی میتونستن دنبالش بگیرن و نگرفتن. الان با این FBI جدید و CIA جدید یه بارقه از امید هست، یک روزنه امید هستش که برن دنبال این چیزها رو بگیرن و این آدم‌ها رو مشخص بکنن که این جاسوس‌ها کیا بودن، چه کسانی مستقیم یا غیر مستقیم به جمهوری اسلامی کمک کردن که در قدرت بمونه. من فکر میکنم که این اتفاق در حال انجام شدن هست و به زودی ما هممون سورپرایز میشیم، هممون جا میخوریم از افرادی که اسمشون میاد بالا و میبینیم که کمک میکردن. یعنی مثلا NGO ها این که با از تینک تانک های آمریکایی پول میگرفتن، یه مثال براتون میزنم. اینها مثلا به خاطر کارهای حقوق بشری با فعالین حقوق بشر داخل ایران در تماس بودن. بعد یه دفعه ما میدیم که همون فعال حقوق بشری دستگیر میشد تو خونش. حالا اونایشون که با وجدان بودن میافتادن تو زندان اوین، اونجاهای آبخونک میخوردن. اونایشون هم که قابل خریداری شدن بودن، بعد از یه مدتی در زندان موندن آزاد میشدن، با سر و صدای رسانه‌ای آزاد میشدن، بلافاصله هم سر از کانادا و آمریکا در می آوردن و میپیوستن به همین سیستم، به همین شبکه و در همین شبکه فعالیت میکردن. هر کسی بسته به اون استعدادی که داشت در یک درجه این کار انجام میداد. حالا بعضی از این NGO ها میدونستن که دارن چی کار میکنن، بعضیشون هم نمیدونستن، فقط به خاطر اون اینستراکشنی که میگرفتن از اون تینک تانکه برای اینکه بتونن فاندشون رو 2 مرتبه بگیرن برای سال بعد این کارا رو انجام میدادن و سرشون هم مینداختن پایین، کاری هم نداشتن به اینکه نتیجهش میشه. فقط این اطلاعات رو میگرفتن و در اختیار اون تینک تانک قرار میدادن. اونها هم میگفتن ما برای اینکه بتونیم ثابت کنیم که فعالیت شما مثلا مؤثر هست، ما احتیاج داریم به این اطلاعات. یعنی
تحت این به اصطلاح توجیهات میتونست این کار انجام میدادن و اینا اتفاق افتاده. اینا همش قابل پیگیری هست، همش قابل بازبینی و بازجویی هست تا مشخص بشه که چه کسانی داشتن به ماندگاری جمهوری اسلامی کمک میکردن. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا دیداری بعد، بدرود.